اقبال میگه ای توهی از ذوق و شوق و سوز و درد. چرا از ذوق و شوق و سوز و درد خالی هستی؟ میشناسی عصر ما با ما چه کرد؟ عصر ما را ز ما بیگانه کرد، از جمال مصطفی بیگانه کرد. این عصر که زندگی میکنیم ما را از خود ما بیگانه ساخت. با گذاشتن عینک معرفت حسی در مقابل چشمای ما را یک موجود مادی محض معرفی کرد، یک موجود ناسوتی و زمینی محض معرفی کرد و با تعریفی که از ورای معرفت حسی ما درک کردیم، ما از حقیقت معرفت محروم ماندیم. عصر ما را ز ما بیگانه کرد، از جمال مصطفی بیگانه کرد. مصطفی پیامبر اکرم علیه السلام جوهره اصلی معرفت و شناخت انسان در ضمن تعالیم زندگی ساز خود برای ما عرضه کرده بود. چون از جمال مصطفی بیگانه ماندیم، پیامبر اکرم علیه السلام به شکلی که باید نشناختیم، لذا در خود ما پیچیدیم و از معرفت خود و از شناخت حقیقی خود در محرومیت به سر میبریم. سوز او تو از میان سینه رفت، جوهر آینه از آینه رفت. ای خوش آن منعم که چون درویش زیست، در چنین عصر خدا اندیش زیست. خوش به سعادت او انسان منعمه که پول داره، امکانات داره، زندگی زیبا داره و در این عصر هم زندگی میکنه و حیات به سر میبره، ولی خدا اندیش است. اندیشه الهی و خدایی داره، اندیشه آسمانی داره، اندیشه خدمت گذاری داره.